تو حاضری از اون خونه و زندگی و رفاه بگذری به خاطر من؟ تردید داشت. سکوت کرد و خیره شد به زمین و بعد از سکوتی کوتاه گفت من واسه قبول شدن تو اون رشته خیلی تلاش کردم. حرف آخرش رو همون اول زد. فاطمه خانم راست میگفت. من باید قید ابراهیم رو میزدم. واسه همین نزدیکش شدم. با بغضی که داشت خفم میکرد و اشکی که تا پشت پلکم اومده بود، اما اجازه ریختن بهش نمیدادم، جلوش ایستادم. مشتی به تخت سینه‌اش کوبیدم و گفتم تو یه لعنتی، زندگی منو نابود کردی. تو بدترین بلایی که یه نفر میتونه سر یه دختر بیاره رو سر من آوردی. این محرمیت فسخ میشه. اما اینو بدون، تا دنیاست، من تو رو حلال نمی‌کنم. اینو گفتم و به سرعت از اون نشیمن کوچیک بیرون زدم. نمیخواستم بمونم تا اشکامو ببینی. نباید جلوی همچین آدمی ضعف نشون میدادم. از اونجا که زدم بیرون، چشمم به شهباز افتاد. با اخمایی در هم روبروم ایستاده بود. صورت خیس از اشکم رو که دید جلو اومد و گفت حدس میزنم چه جوابی گرفتی. هیچی نگفتم و سرمو پایین انداختم که با ملایمت گفت من درکت میکنم، اما تو هم باید اینو بدونی که شکست بخشی از زندگیه. این دنیا نه غمش و اندوهش، نه شادی و شوقش، هیچ کدوم موندگار نیستن. تو هنوز سن کمی داری، راه درازی پیش رو داری. با شکست‌ها و همینطور موفقیت‌های زیادی قرار روبرو بشی. آدمای زیادی قرار سر راهت قرار بگیرن. آدمایی که شاید خیلی بهتر از ابراهیم و هر مردی که اطراف دیدی باشن. پس با اولین شکست خیال نکن زندگی به پایان رسیده. شاید الان فکر کنی حرفای من واسه دلخوش کردنته. اما اینطور نیست. خودت به مرور زمان تو مسیر زندگی متوجه حرفام میشی. گریم که شدت گرفت ازم خواست همونجا روی صندلی توی راه رو بشینم. خودش هم با فاصله کمی ازم نشست و صدا زد تا فاطمه خانم یه لیوان آب واسم بیاره. درست اما همون لحظه ابراهیم از نشیمن بیرون زد. ما رو که با اون فاصله کم در کنار هم دید، اخماش در هم شد و با وقاحت گفت انگار زیادم بدت نیومده از حرفای من. حرفام باعث شد بیشتر به این آقا نزدیک بشی. شهباز نگاه تندی بهش انداخت. حرف دهنت رو بفهم. فکر نکن به خاطر آتنا مراعات تو میکنم. برو تو سالن. این محرمیت همین امشب باید فسخ بشه. ابراهیم با قدم‌هایی بلند بیرون رفت. انتظار داشتم بمونه. انتظار داشتم سینه سپر کنه جلوی شهباز و بگه منو میخواد. اما رفت. در حالی که من هنوز نمیتونستم بی‌وفاییش رو باور کنم، رفت تا اون محرمیت کذایی رو فسخ کنه. کمتر از 1 ساعت بعد همه چیز بین من و ابراهیم تموم شد و ابراهیم از محرمترین آدم زندگیم تبدیل شد به همون پسرعمویی که قبلا بود. این انتخاب خودش بود. درس و دانشگاه و پزشک شدن واسش از هر چیزی مهمتر بود و البته که منم باید عین اون با آینده خودم فکر می‌کردم. و ابراهیم واسه همیشه از ذهن و قلبم بیرون. ابراهیم و آقا فریدون که رفتن، منم با حال خراب رفتم بالا. روی تخت نشسته بودم و خیره بودم به گل‌های قالی که ضربه‌ای به در خورد. شهباز بود با یه لیوان دمنوش. لیوانو سمتم گرفت و با محبت گفت بخور، آرومت میکنه. تشکر کردم و ازش گرفتم. روی صندلی پشت میزش نشست و گفت از فردا هر روز صبح رأس ساعت 9 خانومی به اسم میرزایی برای درس دادن بهت میاد خونه. روزی 3 الی 4 ساعت باهات کار میکنه. با یکی از رفقای پدرم صحبت کردم. اگر بتونی خوب پیش بری، میتونی همراه کلاس دومیا امتحان بدی و سال بعد سوم رو شروع کنی. یکی رو هم فردا پس فردا میفرستم مدرسه یده تا پرونده‌تو بیارن. باقی مسائل رو هم خودم پیگیری میکنم. اگر زرنگ باشی، میتونی هر سال 2 سالو بخونی و خیلی زود دبیرستانی بشی. غم از دلم پر کشید. به قول شهباز من هنوز سنی نداشتم و راه درازی پیش رو داشتم. از فردای اون روز درس خوندن رو به صورت جدی شروع کردم. خانم میرزایی یه خانم جوون و خوش برخورد بود که به خاطر پسر کوچولوی 1 سالش تدریس و مدتی کنار گذاشته بود. خواهرش همکار شهباز بود و قرار بود تو 4 ساعتی که به من درس میده فاطمه خانم مراقب پسرش باشه. زن صبور و با حوصله‌ای بود و مشخص بود تو کارش حرفه‌ایه. همه چیز رو خیلی قشنگ و واضح توضیح میداد و منی که تشنه آموختن بودم، هر کلمه‌ای که از دهنش خارج میشد رو میقاپیدم و همه چیزو خیلی سریع یاد میگرفتم. مدتی از ساکن شدنم تو اون خونه میگذشت و دیگه خبری از آتنا و ابراهیم نداشتم. فاطمه خانم میگفت آتنا احتمالاً اسفند یا فروردین ماه زایمان کنه. میگفت پدر آتنا سپرده یه پرستار کاربلد و حرفه‌ای واسش پیدا کنن تا بعد از زایمان مراقب بچه باشه. کلاً با وجود خطایی که آتنا کرده بود، خانواده‌اش خیلی هواشو داشتن.
شب چله بود و تو اون خونه مهمونی بود. چند روزی بود پدر آتنا از شمال برگشته بود، اما اغلب تو اتاقش بود و من زیاد نمیدیدمش. اون روز از صبح زود مشغول تدارک مراسم شب بودیم. داشتم موقع خوندن جملات کتاب فارسی انار دور می‌کردم که کتایون وارد مطبخ شد. چشم دیدن منو نداشت و مدام با شهباز در جنگ بود که منو از اونجا بیرون کنن. اینا رو گهگداری از فاطمه شنیده بودم، اما ظاهراً شهباز به حرفاش توجهی نمی‌کرد. کتایون نگاه تندی به من انداخت و رو به فاطمه گفت: سلام به روی ماه همه شما مهربونای خودم که تو خوشقلبی لنگه ندارید. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. و امشب اومدم تا یه قسمت دیگه از سرگذشت جذاب و پرهیجان نعیمه رو تقدیم حضورتون کنم. عزیزای دلم، خیلی خوشحال میشم اگر دکمه سابسکرایب رو فشار بدید و عضو ثابتی از خانواده قشنگمون بشید. حالا اگر موافقید بریم با هم ادامه داستان رو بشنویم. این دختره امشب قرار نیست بیا تو مهمونی. حواست باشه. فاطمه خانم لب گزید و گفت: چی بگم خانم جان؟ آقا شهباز چیزی به من نگفتن. کتایون با حرص دستشو مشت کرد و گفت: حواست باشه. امشب مادرم و خواهرم هم هستن. نمیخوام چشمشون به این دختره بیفته. فاطمه سری تکون داد و چشم آهسته‌ای گفت: آهی کشیدم و سرمو گرم کارم کردم. نمیدونستم چه هیزم تری به این زن فروخته بودم که اینطور چشم دیدنم رو نداشت. کتایون با عصبانیت در کابینت رو به هم کوبید و خواست بیرون بره که سینه به سینه شهباز شد. شهباز با اخمایی در هم گفت: خیر باشه کتایون خانم. از این ورا دیشب خوش گذشت. کتایون دست به سینه با حرص گفت: اومده بودم به این دختره بگم تو مهمونی شب خودشو نشون نده. در مورد دیشبم بعداً حرف میزنیم. شهباز خونسرد وارد شد. پاکت بزرگی روی میز درست روبروی من گذاشت و خودش روی صندلی نشست و گفت: اتفاقاً منم اومدم تا ازش بخوام تو مهمونی امشبمون شرکت کنه. فاطمه خانم اشاره‌ای بهم کرد تا بیرون برم. کتایون صداشو بالا برد و گفت: بی خود میکنه. من جلوی فک و فامیل آبرو دارم. به سرعت از مطبخ بیرون زدم. صدای جدی و فریادگونه شهباز اما به گوشم میرسید. اینو من تشخیص میدم کتایون. اون دختر مهمون منه و من میخوام تو مهمونی امشب حضور داشته باشه. بابتش هم به هیچ کسی جواب پس نمیدم. فاطمه خانم تلاش میکرد میونه رو بگیره. شهباز جان، پسرم، نعیم خودش هم میلی به شرکت تو این مهمونی نداره. مخصوصا که پسرموش هم هست. شما کوتاه بیا. کتایون با تمسخر خندید و گفت: کوتاه بیاد فاطمه. این آقا با این دک و پوز و ادعاش عاشق یه دختر بچه بی سواد دهاتی شده که حتی بلد نیست اسم خودش رو بنویسه. لب کشیدم و چنگی به قلبم زدم. واقعا برادر آتنا عاشق من شده بود. جز من که دختر بی سواد و دهاتی دیگه‌ای تو اون خونه نبود. مزخرف نگو کتایون. میخوای اینجوری سرپوش بذاری رو گنده دیشبت؟ فکر کردی ندیدم دم صبح اون مردک یه لاقبا از ماشین پیادت کرد؟ بدبخت. انقدر خورده بودی و تو حال خودت نبودی که نمیتونستی رو پاهات وایسی. آویزون گردن اون مردک شده بودی. فکر کردی من خرم؟ بشینم پریدن زنم رو با این و اون نگاه کنم و خفه بشم؟ فکر کردی نمیفهمم هر بار به بهونه دیدن مادرتو شب موندن کنارش کجا میری و چه گندایی بالا میاری؟ آوازه یه زن هر جایی شهباز صابری تو کل این شهر پیچیده. اون وقت من عین کپ سرمو کردم زیر برف، بلکه تو حیا کنی و دست از این کارات برداری. بحث بینشون بالا گرفت. کتایون خانم جیغی کشید و گفت: خوب کردم اصلا. عشق و عاشقی واسه تو خوبه، واسه من نه. خیال کردی میشینم دست روی دست میذارم تا به بهونه یه بچه دار نشدن اون فریدون آشغال واسط زن بگیره؟ نه جونم. من عین زنای دیگه نیستم که بشینم و هوامو تحمل کنم. منم میرم پی عشق و حال. حرفش با صدای سیلی محکمی که شنیدم نصفه موند. بعدش فقط صدای داد و بیداد شهباز و جیغای کتایون و خواهش و التماسای فاطمه خانم می اومد. ترسیده رفتم تو نشیمن. چند دقیقه‌ای دعواشون طول کشید. صدای جیغ زدنهای کتایون حالا به گریه‌های بلندی تبدیل شده بود. کمی بعد شهباز با صورتی قرمز شده از خشم و پاکتی به دست از مطبخ بیرون زد. با چند قدم بلند به سمت من اومد. ترسیده تو خودم جمع شدم. پاکتو گذاشت جلوم و با جدیت گفت: واسه فردا شبه. میخوام حتما تو مهمونی باشی. انقدر عصبانی بود که جرئت نکردم مخالفت کنم. سرمو پایین انداختم و قبل از بیرون اومدن کتایون
پاکت برداشتم و دویدم بالا. از پنجره اتاق دیدم که شهباز با عصبانی از سوار ماشینش شد و از خونه بیرون زد. قلبم تون تون میزد. از اتفاقی که ممکن بود بیفته هراس داشتم. میترسیدم کتایون کاری دستم بده. از طرفی هرگز نمیخواستم باعث خرابی زندگی 2 نفر بشم. چون من خودم زخم خورده این قضیه بودم. چنگی به موهام زدم و لبه تخت نشستم. این چه گرفتاری و مصیبتی بود که واسه من تمومی نداشت. اگر من بین این زن و مرد قرار می گرفتم، اون وقت بین من و آتنا چه فرقی وجود داشت؟ تازه من فقط به صورت موقت محرم ابراهیم بودم. اما کتایون زن شهباز بود و به مراتب واسش این مسئله سخت‌تر. تو حال هوای خودم بودم که در اتاق به ضرب باز شد. کتایون بود. با صورتی برافروخته و عصبانیتی بی حد و مرز. به سختی از جا بلند شدم. مشخص بود واسه حرف زدن نیومده. با 2 قدم بلند خودش رو به پاکتی که هنوز بازش نکرده بودم رسون. چنگی به وسایل داخلش زد و همه رو بیرون ریخت. یه پیراهن توپ توپی سبز و سفید، یه کفش پاشنه بلند کرم رنگ و یه شال پشمی و چند تا دفتر. تو چشم برهم زدنی حمله ور شده یکی از قفسه های کتابخونه شهباز. قیچی رو از تو قفسه برداشت و افتاد به جون لباس. فوش میداد و لباسو تیکه تیکه میکرد. منم با گریه و ترس فقط نگاش میکردم و جرئت نداشتم کلامی حرف بزنم. فاطمه خانم وحشت زده وارد اتاق شد. چی کار میکنید خانم جان؟ کتایون جان، تصدقتون بشم. نکنید این کارو. کتایون با خشم و تهدید گفت: یه قدم جلو نمیای فاطمه. وگرنه به خداوندی خدا قسم با همین قیچی یه بلایی سر این دختره میارم که دیگه هیچ ریخت و قیافه‌ای واسش نمونه. اینو گفت و لباس تیکه تیکه شده رو روی زمین انداخت و به سمت من اومد. دست انداخت دور یقم و با جدیت گفت: ببین دختر یداهاتی، اگه خیال کردی میتونی صاحب زندگی من بشی، کور خوندی. شهباز از خودش هیچی نداره. هرچی داره به نام منه. میفهمی؟ بالا سر قبری داری گریه میکنی که مرده توش نیست. بفهمم غلط اضافه کردی یا یه قدم به شوهر من نزدیک شدی و قصد و غرضی داری وسط حیاط همین خونه چالت میکنم. اشکال صورتمو خیس کرده بود. حس حقارت، اضافه بودن. آخ که بدترین حس دنیا بود و من تو تک تک لحظات زندگیم درگیر این احساسات عمیق بودم. کتایون فشاری به هم آورد و هلم داد عقب و بلافاصله سیلی محکمی نثارم کرد و با خشم گفت: اینم زدم تا بدونی من اگر حرفی میزنم تا پای جونم پاش نیستم. به خاطر توی بیارزش واسه اولین بار شهباز دست روی من بلند کرد. من ازش سیلی خوردم. اینو گفت و از اتاق بیرون رفت و در و جوری به هم کوبید که ترسیده از جا پریدم. با رفتنش گریم اوج گرفت. بی دلیل تحقیر شده بودم و کتک خورده بودم. فاطمه خانم با ناراحتی به سمتم اومد. دست دورشونم انداخت و گفت: گریه نکن جونم. از جای دیگه عصبانی بود سر تو خالی کرد. با حقیق گفتم: من چرا اینقدر بدبختم فاطمه خانم؟ چرا تو این دنیا به این بزرگی من یه نفر رو ندارم که دلم بهش خوش باشه؟ چرا پدر و مادری ندارم که آواره خونه این و اون نشم؟ موهامو نوازش کرد و با محبت گفت: تو خدا رو داری دخترم. توکلت به خودش باشه. این حرفم از من آویزه گوشت کن. یه وقت دل نبندی به محبت آقا شهبازها. خیال نکنی با 2 تا لبخند و 2 دست لباس خریدن یعنی دوستت داره و میتونی کنارش زندگی کنی. کتایون خانم زنشه. حق داره حساسیت به خرج بده. تو هم دختر جوونی. بر و رو داری. هر کسی باشه حساس میشه. اینا رو مادرانه دارم بهت میگم. خودت کلاتو قاضی کن. آهی کشیدم و روی تخت دراز کشیدم. فاطمه خانم تکه های بریده شده ی لباس رو جمع کرد و همه رو برد بیرون. حالم داشت از ناتوانی خودم به هم میخورد. بین دعوای اون 2 نفر شده بودم گوشت قربونی. تا شب از اتاقم بیرون نیومدم. سرم رو با تمرین کردن درسام گرم کردم. اما فکرم جای دیگه ای بود. پی حرفای شهباز، پی تهدیدای کتایون و نصیحت‌های فاطمه. شب شده بود و هوا کاملا تاریک بود که ضربه‌ای به در اتاقم خورد. سری از جا بلند شدم و 4 قدم رو روی سرم مرتب کردم. شهباز بود که اجازه می‌خواست تا وارد بشه. دست پاچه سر پا ایستادم و 4 قدم رو جلو کشیدم و بفرماییدی گفتم. در اتاق باز شد و شهباز شرمنده وارد شد. سلام آهسته‌ای کرد و نزدیک اومد. سرم پایین بود و منتظر بودم تا حرفشو بزنه و بره. دروغ چرا؟ از کتایون میترسیدم. عین مرگ. میترسیدم آش نخورده و دهن سوخته سرم بیاد. شهباز روی صندلی نشست و بعد از سکوتی کوتاه گفت: من معذرت میخوام. فاطمه واسم تعریف کرد بعد از رفتن من چی شده.
باور کن نمیخواستم اینجوری بشه. مغموم و با صدایی گرفته گفتم ایرادی نداره. گذشت. شما ببخشید که با اومدن من به اینجا اینطور به دردسر افتادید. نفس عمیقی کشید و از جا بلند شد. پشت به من کنار پنجره ایستاد و همونطور که خیره به حیاط بود بعد از کمی سکوت گفت درسات چطور پیش میره؟ زیر لب گفتم خوبه. معلمم ازم راضیه. خودمم پیگیر هستم. ازت خیلی راضیه. میگی دختر باهوش و با استعدادی هستی. حرفش تموم نشده بی مقدمه ادامه داد. 16 سالته. درسته؟ بله یه آرومی گفتم. برنامه‌ت واسه آینده چیه؟ دست باچه گفتم برنامه خاصی ندارم. درس بخونم و به سمتم برگشت و گفت اگه خواستگار خوبی داشته باشی دوست داری ازدواج کنی؟ تمام تنم داغ شد. با وجود اون بلایی که ابراهیم سرم آورده بود، ازدواج آخرین چیزی بود که بهش فکر می‌کردم. از شدت شرم سرم رو پایین انداختم و با صدایی که به سختی به گوش خودم میرسید گفتم دوست دارم فعلا درس بخونم. نزدیک شد. اونقدر نزدیک که حرم نفس‌های گرمش رو حس می‌کردم و زمزمه کرد حتی اگر من ازت خواستگاری کنم. شنیدن این جمله اونقدر واسم عجیب و دور از ذهن بود که حس کردم قلبم واسه لحظه‌ای از حرکت ایستاد. از شدت شرم حتی نمیتونستم سرم رو بالا بگیرم. حس می‌کردم زانوهام تحمل وزنم رو نداره و هر لحظه ممکنه زمین بخورم. شهباز انگار متوجه شد که سری صندلی رو کشید سمتم و ازم خواست بشینم. بیجون روی صندلی نشستم و بی اختیار دوباره اشکام سرازیر شد. حالا که یادم میاد اون روزا عین ابر بهاری میموندم. مدام در حال گریه بودم. با کوچکترین تلنگری روح زخم خورده و آسیب دیدم فرو میریخت و اشکام سرازیر میشد. شهباز با دیدنم سری گفت نمیخواستم ناراحتت کنم. من مدت زیادی بهت فکر میکنم. شاید از همون روزی که تو بیمارستان بغلت کردم و مستحصل و با بغض نالیدم. اما شما زن دارید. آهی کشید و گفت کتایون فقط رو کاغذ زن منه. ما مدت زیادیه هیچ رابطه‌ای با هم نداریم. اون سرش گرم مهمونی و من سرم گرم کار. حس میکنم دیگه نمیتونم با این وضعیت ادامه بدم. دلم میخواد وقتی میام خونه چراغای خونه روشن باشه. یکی منتظرم باشه. دلم یه زن همراه میخواد. یکی که درد سرای شغلمو درک کنه. یکی که کنارم باشه. دوشا دوشم باشه. نه مقابلم. تمام تنم میلرزید. اصلا نمیدونستم چه جوابی باید بدم. نه کسی رو داشتم که ازش راهنمایی بخوام، نه عقل خودم قد میداد تا درست و غلط رو تشخیص بدم. با خودم میگفتم باید بهش بگم نه. چون هم زن داشت هم اگر میگفتم باشه قطعا سرپناهم رو از دست میدادم و کتایون نمیذاش آب خوش از گلوم پایین بره. اصلا از لحاظ وجدانیم این کار درست نبود. یعنی من آدمش نبودم. شهباز که سکوتم رو دید آروم گفت نمیخوام تحت فشار بذارمت. نمیخوام خیال کنی چون اینجایی دینی به من داری و مجبوری جواب مثبت بدی. من یک بار به زور و اجبار دیگرون ازدواج کردم و سالهاست دارم چوبشو میخورم. دوست دارم خوب فکر کنی. سبک سنگین کنی. در نهایت از ته دلت من جواب بدی. در آخر اینو بدون که اگر جواب رد به من بدی شرایطی که داری تغییری نمیکنه. تو بازم میتونی تو این خونه بمونی و درستو بخونی. تا نزدیک در رفت و مکسی کرد و بعد به سمتم برگشت و با قاطعیت گفت اما اگر جواب مثبت بدی میخوام این ضمانت رو بهت بدم که خوشبختت میکنم. بیرون که رفت با گیج و منگی از جا بلند شدم. تو آینه کوچیک اتاق خیره شدم به تصویر خودم. زیبایی خاصی نداشتم. یه دختر با چهره‌ای معمولی. کتایون از من قشنگتر بود. با سوادتر بود. خانواده دارتر بود. چه دلیلی داشت شهباز به جای اون منو بخواد؟ روی تخت دراز کشیدم و خیره شدم به سقف. اگه با شهباز ازدواج می‌کردم و ابراهیم می‌فهمید، نمیدونم چرا با فکر کردم به این اتفاق لبخندی از سر بدجنسی روی لبم نشست. ابراهیم اگر می‌فهمید من زن یه دکتر شدم، قطعاً شر راه مینداخت. آخ که اگر زنمو می‌فهمید، زنمویی که می‌خواست ناهید و قالب شهناز کنه و تا اون لحظه موفق نشده بود. بعدم نمی‌اومد ابراهیم این ماجرا رو بفهمه. اینجوری می‌فهمید منم کم خواهان ندارم. درسته از چزوندن این آدما حال خوشی به هم دست داده بود. اما از فکر کردم به کتایون، زنی که میدونستم به این راحتی ازم نمیگذره، یهو ترس برم داشت. غلطی زدم و به این ازدواج فکر کردم. اگر جواب رد به شهباز میدادم، معلوم نبود چه آینده‌ای پیش رومه. اصلا تا کی میتونستم تو اون خونه بمونم؟ اگر اونا عذرمو میخواستن، کجا رو داشتم برای رفتن؟
از طرفی اگر جواب مثبت میدادم، پا میذاشتم تو زندگی یه زن دیگه. حتی اگر شهباز میگفت ازدواجش با کتایون از سر اجبار و فقط روی کاغذ بوده، اما بازم فرقی نمی آورد. کتایون زنش بود. قطعاً در برابر ازدواج ما ساکت نمیمون. وسط البته که حق داشت. تا خود صبح خواب به چشمم نیومد. دلم میخواست یکی رو داشتم تا باهاش مشورت میکردم. تا راه درست رو جلوی پام بذاره. تا به هم بگه چطور میتونم از شر این ازدواج رها بشم، اما واسه همیشه سرپناهی داشته باشم. فاطمه زن خوبی بود. منو دوست داشت. اما بارها و بارها به هم هشدار داده بود به شهباز زیادی نزدیک نشم و خیال نکنم محبتش از سر علاقه است. مدام میگفت نگاه به دعوای این دو نفر نکن. تهش زن و شوهر با هم آشتی میکنن و به نظرم که درست میگفت. صبح که شد برای کمک کردن به فاطمه راهی طبقه پایین شدم. جارو رو از دستش گرفتم و برای مشغول کردن خودم به سمت نشیمن بزرگ خونه رفتم. همه جا رو جارو زدم. تی کشیدم و گردگیری کردم. میوه ها رو تو ظرف مخصوص چیدم. ظرف‌های پذیرایی رو شستم و روی میز گذاشتم. اونقدر فکرم مشغول بود که هیچ نمیفهمیدم چند ساعته بیوقفه دارم کار میکنم و هیچی نخوردم. اون روز خانم میرزایی کاری داشت و قرار نبود بیاد. واسه همین من خودم رو با کارای خونه سرگرم کرده بودم. البته چه بهتر که نیومد. چون اصلا هوش و حواسی واسم نمونده بود که بخوام رو درسام تمرکز کنم. موقع نهار که شد فاطمه خانم بشقاب غذامو گذاشت جلوم و با کنجکاوی پرسید از صبح تو فکری نایمه؟ دیشب آقا چیزی بهت گفته؟ آهی کشیدم و نه آرومی گفتم. فاطمه خانم ابروی بالا انداخت و گفت نیم ساعت تو اتاقت بود. اون وقت چیزی بهت نگفت؟ کلافه و سردرگم گفتم چرا؟ یه چیزایی گفت. راستش از دیشب گیجم فاطمه خانم. نمیدونم راه درست و غلط چیه. کسی رو هم ندارم تا باهاش مشورت کنم تا بتونه منو از این مخمسه نجات بده. کمی از غذامو خوردم و با تردید ادامه دادم منم جای دختر شما. میشه ازتون راهنمایی بخوام؟ همونطور که غذاشو میخورد سری تکون داد و گفت البته که حدس میزنم آقا شهباز چی بهت گفته. یکی دو بار از خودم خواسته باهات حرف بزنم. منتها من گفتم تو زن داری. من چطور برم با یه دختر بچه 16 ساله از ازدواج با یه مرد زندار حرف بزنم؟ از من میشنوی تو هم زیاد خودتو درگیر حرفاش نکن. آقا شهباز جوون خوبیه. من قد بچه‌های خودم دوستش دارم. سر به زیر و کاریه. دستش به خیر میره. تو محله و محل کارش همه به خوبی ازش یاد میکنن. اما زندگی خوبی نداره. این چیزی نیست که من بخوام از تو مخفی کنم. با وجود همه اینا من اگر به تو میگم جواب رد به پیشنهادش بده فقط یه دلیل داره. اونم اینه که آقا شهباز محاله بتونه کتایون خانم رو طلاق بده. اون وقت تو تا ابد به عنوان زن دومش باید باشی. زن دوم و تو سایه. بعد خیال کردی زنی شبیه به کتایون خانم که خودت رفتاراشو تو این مدت دیدی میذاره آب خوش از گلوی تو پایین بره؟ زندگی واسط نمیذاره. دنیا رو به کام جهنم میکنه. اما اگر سرتو بدی به درس و مشق تو واسه خودت کسی بشی 4 صباح دیگه خواستگار خوب واسط میاد. میشی خانوم خونه خودت. نه زن دزدکی و مخفیانه. از من میپرسی بشین پای درس و مشقت. اما اگر خودت طور دیگه ای میخوای دیگه به خودت مربوطه. فاطمه خانم حرفشو زد و منو با کلی فکر و خیال تنها گذاشت. از پنجره سالن کتایون رو دیدم که با کلی خرید وارد ساختمون خودشون شد. ماشین زیر پاش بود. هر چیزی دلش میخواست میخرید. هر جا دلش میخواست میرفت و هیچ منتی سرش نبود. از همه مهمتر یه سقف مطمئن و دائمی بالای سرش بود و این شاید منتهای آرزوی من بود. آهی کشیدم و خودم رو شماتت کردم. حق نداشتم وارد زندگی یه زن دیگه بشم. به قول فاطمه اونو زن و شوهر بودن و من اون وسط اضافه. اصلا شاید شهباز به خاطر من با کتایون به مشکل خورده بود. آخ که از فکر و خیال داشتم دیوونه می شدم. یادمه داشتم شیرینیا رو تو ظرف می چیدم و به حرفای فاطمه خانم گوش می دادم که داشت مستقیم و غیر مستقیم نصیحتم می کرد تا چشم به زندگی آقا شهباز نداشته باشم و زیاد خواه نباشم. سرم گرم کار بود که صدای تکبوق ماشین آقا شهباز به گوشم رسید. سری کارا رو نصف رها کردم و دویدم رفتم بالا. از دیدنش خجالت می کشیدم. هر چند ته دلم یه شوقی داشتم. شوق این که مردی شبیه به شهباز با اون جلال و جبروت دوستم داشت. اونم با داشتن زنی عین کتایون و اون همه همکار زن تو بیمارستان. اما اون منو خواسته بود.
منی که در قبال باقی زنا تقریباً هیچی نداشتم. از پشت پنجره دیدمش که از ماشین پیاده شد و مستقیم خیره شد به پنجره اتاق. بی اختیار نگاش کردم. دستی برام بلند کرد. سری تکون دادم و پرده رو رها کردم. هوا تاریک شده بود و صدای موسیقی شادی از طبقه پایین به گوش می رسید. مهمونا هنوز نیومده بودن و من به فاطمه سپرده بودم. به شهباز بگه دلم نمیخواد تو اون مهمونی شرکت کنم. حقیقتش اونقدر فکر و خیال تو سرم بود که ترجیح میدادم تنها باشم. روبروی پنجره پشت میز نشسته بودم و همونطور که خیره بودم به حیاط و رفت و آمد اندک آدم‌ها رو زیر نظر گرفته بودم، گهگاهی نگاهی به کتاب ادبیاتم مینداختم و سعی می‌کردم جملات رو روونتر بخونم. چند دقیقه قبل ابراهیم و آتنا رو دیده بودم. آتنا با شکم بالا اومده و دستی که دور بازوی ابراهیم حلقه شده بود با غرور قدم برمی‌داشت. پالتوی کرم رنگ بلندی تنش بود و صدای خنده‌هاش تا بالا هم میومد. آویزون ابراهیم شده بود و بلند بلند میخندید. و شکمش در حدی بزرگ شده بود که انگار 9 ماهه بود. وقتی از دایره دید من ناپدید شدن، فهمیدم وارد سالن شدن. دل کندم از حیاط و سعی کردم حواسم رو بدم به کتابم. چند دقیقه اما نگذشته بود که واسه لحظه حواسم پرت حیاط شد. در کوچیک حیاط باز شد و 2 مرد در حالی که زیر بازوی مرد دیگه ای رو گرفته بودن کشون به سمت ساختمون اصلی می آوردنش. نمیدونم چرا یهو هراس افتاد به دلم. واسه همین دست باچه از جا بلند شدم. پنجره رو باز کردم و کمی خودم رو جلو کشیدم و با دقت به مرد وسطی نگاه کردم. نور چراغ‌های توی حیاط به قدری بود که بتونم صورت اون مرد رو تشخیص بدم. چنگی به چارچوب پنجره زدم و سمسمه کردم. اسد برگشته. سراسیمه از اتاق بیرون زدم و از پله‌ها پایین رفتم. نرسیده به پله‌های آخر در سالن باز شد و مرتضی و 2 مرد جوون دیگه‌ای که همراهش بودن جسم بیجون و آشولاش اسد رو هل دادن داخل. صدای جیغ خفه‌ای بلند شد و هوشمندش صدای قدم‌هایی به گوش رسید. ابراهیم هراسون به سمت اسد دوید. سرش رو از روی زمین بلند کرد و گوشش رو روی قلبش گذاشت. وحشت زده نگاهشون کردم. صورت اسد کبود و زخمی بود و به نظر می اومد بیهوش باشه. ابراهیم با خشم فریاد زد. چه بلایی سرش آوردید؟ شماها آدم نیستید؟ شهباز با چند قدم خودشو بهشون رسون. هیچ کدوم منی که از ترس و خودم جمع شده بودم و گوشه‌ای روی پله ها نشسته بودم رو نمی دیدن. شهباز خونسرد مرتضی گفت ببرش زیر زمین مرتضی. مگه نمی بینی امشب مهمون دارم؟ اصلا حوصله نشکشی ندارم. نمیدونم عقلت کجا رفته که این عوضی رو برداشتی آوردی اینجا. نمیگی یه وقت اینو کسی میبینه؟ لرزی به جونم افتاد. ابراهیم فریاد زد. برادر من زنده است. فکر کردی اجازه میدم ببریش تو زیر زمین؟ باید دکتر خبر کنی. باید ببریمش بیمارستان. آتنا وحشت زده با چند قدم کوتاه جلو اومد. به سختی آب دهنش رو قورت داد و نگاهی به اسد انداخت. رنگ به رخ نداشت. حس می‌کردم زانوهاش میلرزه و هر آن ممکنه از حال بره. اما درست لحظه‌ای که زانوهاش خم شد، شهباز خودش رو به سمتش کشوند و مانع افتادنش شد. و با صدای بلندی فاطمه خانم رو صدا زد. فاطمه، یه لیوان آب قند بیار. مرتضی، تن لش این مردک رو جمع کن ببر تو زیر زمین. من گفتم بیارش تا برادرش ببینتش. نگفتم بیارش وسط مهمونی مردک. بابت این اشتباهت فردا به حسابت میرسم. مرتضی چشمی گفت و با کمک همراهش زیر بازوی اسد رو گرفتن. ابراهیم با حالی خراب دنبالشون راه افتاد و با التماس گفت باید ببریمش بیمارستان. خواهش میکنم. ممکنه تا صبح دوام نیاره. آتنا رو که رنگ به رخ نداشت روی مبل خوابوندن. شهباز به سختی کمی آب قند به خوردش داد و از فاطمه خواست کیف پزشکیش رو بیاره. تمام صورتم خیس اشک بود. اصلا نمیدونستم پیدا شدن اسد تو این شرایط خوبه یا بد. اصلا با پیدا شدنش چه اتفاقی میفته. من که دیگه ابراهیمو از دست داده بودم. یعنی واقعا ممکن بود زندگی آتنا و ابراهیم به هم بخوره یا زندگی من تغییری کنه. آتنا که کمی هوشیار شد، شهباز با جدیت گفت بلند شو جمع کن خودتو. کم کم مهمونا میرسن، آبرومون میره. آتنا با گریه نالید. اسد بود. زنده بود داداش. از کجا پیداش کردی؟ چرا الان؟ چرا الان که من داشتم به زندگی جدیدم خومی گرفتم؟ خب واسه چی آوردیش؟ اگه با اومدنش ابراهیم ترکم کنه چی؟ شهباز بی جوابش گذاشت و گفت فاطمه، کمک کن بره بالا کمی استراحت کنه.
میخوام مهمونا که اومدن پایین باشی. انگار فاطمه و کتایون کمکش کردن تا بلند شه. کمی بعد صدای وحشت زده کتایون به گوش رسید. شهباز، شهباز، بیا ببین چه بلایی سر این دختر اومده. قلبم تون تون میزد و نفسم به شماره افتاده بود. صدای گریه بلند آتنا بلند شد. شهباز نگران گفت: پالتوشو بیار. باید بریم بیمارستان. تو کسری از ثانیه شهباز و کتایون به همراه آتنا از ساختمون بیرون زدن و سوار ماشین شدن تا راهی بیمارستان بشن. از طرف دیگه ابراهیم با هزار جور خواهش و تمنا اسد و سوار ماشین خودش که معلوم بود از طرف پدرزنش هدیه گرفته کرد و اونم راهی بیمارستان شد. مهمونی شب یلدا شروع نشده تموم شده بود و فاطمه داشت به تک تک مهمونا زنگ میزد و با معذرت‌خواهی ازشون میخواست شب دیگه ای رو دوره هم جمع بشن. آهسته از پله ها پایین رفتم. رد قرمزی روی مبل روشن نشیمن خبر از حال بد آتنا میداد. فاطمه خانم با دیدنم سری به نشونه افسوس تکون داد و گفت: آخ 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 آخ، اگه بدونی چه بلوایی به پا شده بود. زمزمه کردم: خودم دیدم، رو پله ها بودم. حالا چی میشه فاطمه خانم؟ چی به سر زندگی ابراهیم و آتنا میاد؟ فاطمه خانم شونه‌ای بالا انداخت. نمیدونم نعیمه، واقعا نمیدونم. تو فعلا بیا کمک کن تا اینا رو جمع کنیم. خدا خودش به خیر بگذرونه. چند ساعتی از رفتن اهالی خونه به بیمارستان گذشته بود و من داشتم با پارچه تمیزی رد قرمزی روی مبل رو تمیز می‌کردم. ساعت از نیمه شب گذشته بود و خبری از کسی نبود. همون لحظه در نشیمن باز شد و چشمم به شهباز افتاد. با چشمایی سرخ شده و رنگ و رویی پریده وارد نشیمن شد. نگران از جا بلند شدم. خیره نگام کرد و دستی به صورتش کشید و همونجا روی زمین نشست. هر زده دویدم سمتش. نگام کرد و بی مقدمه گفت: بچه از بین رفت. مرده از شکم مادرش کشیدنش بیرون. دست روی دهنم گذاشتم تا جلوی جیغ زدنم رو بگیرم. شهباز سرش رو به دیوار پشت سرش کوبید و زمزمه کرد: تقصیر من بود. همش تقصیر من بود. نباید اون اسد حروم لقمه رو با آتنا نشون میدادم. فکر نمی کردم همچین اتفاقی بیفته. فاطمه خانم هر زده نزدیک شد و لیوان آبی دستش داد. شهباز لیوان آب و پس زد. فاطمه خانم آروم کنارش نشست و گفت: این چه کاری بود کردی تصدقت بشم؟ اون مرتضای احمق چی با خودش فکر کرده بود که جسم بیجون اون پسره رو برداشت و آورد وسط این خونه؟ والا منم با دیدن اون صورت هول افتاد به دلم. این دختر دلنازا که دیگه جای خود دارد. شهباز کلافه از جا بلند شد. فاطمه خانم با ملایمت بازوشو گرفت و گفت: قصه نخور پسرم. کاریه که شده. اصلا این بچه همون بهتر که به دنیا نمی اومد. فکر کردی آیندش چی می شد؟ شهباز بی حرف سری تکون داد و از ساختمون بیرون زد. فاطمه خانم بازومو گرفت و گفت: برو نعیمه. برو باهاش حرف بزن. نذار خودشو مقصر بدونه. ارثیه شوم پدرش رو داره. قلبش ضعیفه. میترسم بلایی سرش بیاد. چشمی گفتم و بیرون رفتم. کنار حوض وسط حیاط نشسته بود و خیره بود به نقش ما توی آبی که روش یه لایه یخ بسته شده بود. نزدیکش شدم و با فاصله ازش لبه ی حوض نشستم و گفتم: حالتون خوبه؟ میخواید واسهتون آبغن بیارم؟ آهی کشید و گفت: آتنا خیلی بدحال بود. وقتی فهمید بچهش رو مرده از شکمش بیرون کشیدن، هرچی از دهنش در میومد بار من کرد. بهم گفت جانی. گفت بچه منو تو از بین بردی. اینو گفت و با غمی عمیق سرش رو پایین انداخت. دلم براش سوخت. بیدلیل خودش رو مقصر میدونست. واسه همین گفتم: شما مقصر نبودید. شما که خبر نداشتید آتنا با دیدن اسد همچین بلایی سرش میاد. قسمت اون بچه هم این بوده. کلاف چنگی به موهاش زد. باید حدس میزدم. باید میفهمیدم آتنا طاقتش رو نداره. من به اون مرتضای احمق گفته بودم وقتی پیداش کردم بیارنش خونه تا ابراهیم ببینتش. نگفتم بیارنش وسط نشیمن خونه. اونم خونه‌ای که امشب میزبان کلی مهمون بود. صورتش قرمز شده بود و مشتش رو گره کرده بود. نمیدونستم چطور باید دلداریش بدم. من اصلا به عمرم جز ابراهیم با مرد دیگه هم کلام نشده بودم. دلداری دادن رو اصلا بلد نبودم. نمیدونم چی شد که وقتی به خودم اومدم دیدم بی اختیار دستم جلو رفته و روی مشت گره کردش قرار گرفته. و با ملایمت گفتم: نکنید اینجوری. واسه اتفاقی که نمیتونید تغییرش بدید اینقدر هرس و جوش نخورید. شما مسئول این اتفاق نیستید. خیره نگام کرد. تازه فهمیدم که بی اختیار لمسش کردم. خجالت زده دستم و عقب کشیدم و
شرمنده گفتم ببخشید، من نمیخواستم. یعنی حرفمو قطع کرد و گفت حالا که اسد برگشته، حالا که اون بچه از بین رفته، اگه ابراهیم بیاد برمیگردی پیشش؟ لب گزیدم و از جا بلند شدم. برای جواب دادن به سوالش به زمان نیاز داشتم، اما زبونم انگار بی اختیار از من چرخید و گفت نه، نمیگردم. اینو گفتم و رفتم به سمت ساختمون اصلی. از اونجا هم مستقیم بدون کمک کردن به فاطمه خانم رفتم بالا و از پشت پرده پنجره اتاقم نگاهی به حیاط انداختم. شهباز همونجا نشسته بود و هنوز خیره بود به حوض. کمی بعد فاطمه خانم رفت سراغش و بعد از کمی حرف زدن باهاش همراهش وارد ساختمون شد. روی تخت دراز کشیدم و نمیدونم کی خوابم برد. صبح با صدای گریه‌ای که از حیاط به گوش میرسید چشم باز کردم. لای پنجره باز مونده بود و هوای اتاق به شدت سرد شده بود. نگاهی به بیرون انداختم. کتایون و فاطمه زیر بازوی آتنا رو گرفته بودن و کمکش میکردم بیاد داخل. ابراهیم هم پشت سرش بود، مغموم و ناراحت. کیف و وسایل آتنا به دست داشت دنبالشون میومد. وارد ساختمون شدن. حدس میزدم آتنا بخواد به اتاق خودش بیاد. واسه همین رفتم پشت در اتاق و گوش وایسادم ببینم کی میان. کمی بعد صدای گریه ضعیف آتنا و دلداری دادنای فاطمه خانم به گوش رسید. اینقدر گریه نکن دخترم، قسمت اون بچه هم این بوده. آتنا بی جون گفت واسه بخت بد خودم گریه میکنم فاطمه. اسد برگشته، این بچه از بین رفته. ابراهیم دیگه بهونه‌ای واسه موندن پیشم نداره. حتما برمیگرده با دخترموش. کتایون با تمسخر گفت این دختره دهاتی بی سواد هیچی ندار، خوب خاطرخواه داره. انگار وارد اتاق شدن که صداشون قطع شد. نیم ساعت بعد ضربه‌ای به در اتاق خورد. فاطمه خانم بود. ازم میخواست برم کمکش تا غذای مقوی واسه آتنا درست کنه. همراهش از پله‌ها پایین رفتم و تو راه پرسیدم حالش چطوره؟ ابراهیم هنوز پایینه؟ فاطمه خانم سری به نشونه افسوس تکون داد و گفت چی بگم والا؟ آدم واسه دشمنشم همچین دردی رو نمیخواد دختر جون. پسرموتم نمیدونم. وسایلو گذاشت و رفت آقا شهباز حرف بزنه. سرکی تو سالن کشیدم. کسی نبود. وارد مطبخ شدم و به دستور فاطمه خانم مشغول خورد کردن پیاز شدم تا آش قلم بار بذاره و کمی گوشت سر سیخ بزنه واسه آتنا. فاطمه خانم داشت گوشتا رو سر سیخ میزد که صدای ابراهیم به گوشم رسید. فاطمه خانم، من میتونم با نعیمه حرف بزنم؟ لب گزیدم و چشم و ابروی اومدم که بهش بگه نعیمه نیست. فاطمه خانم کلافه از مطبخ بیرون رفت و گفت نعیمه درس داره، معلمش تازه اومده. ابراهیم تلخ گفت پس داره درس میخونه. عیب نداره، میمونم تا کلاسش تموم بشه. آخه نمیشه که. حرف فاطمه با صدای شهباز نصفه مون. ابراهیم بهتره به جای صحبت کردن با نعیمه بری پیش آتنا. زنتون بالا به تو نیاز داره. ابراهیم با خشم و عصبانیت گفت کدوم زن؟ خوب خودتون میدونید من واسه چی آتنا رو عقد کردم. گند رو یکی دیگه زده، الانم پیدا شده. حی و حاضر، برید تاوانش رو از خودش بگیرید. ترسیده نگاهی به فاطمه خانم انداختم. بحث بین شهباز و ابراهیم بالا گرفت. منم با تنی لرزون نشسته بودم ببینم ته ماجرا به کجا کشیده میشه. نمیدونم کی قرار بود زندگی روی خوشش رو به هم نشون بده. اصلا میخواست نشون بده یا نه. خسته شده بودم از این همه کشمکش و آینده نامعلوم. شهباز با عصبانیت گفت نامردتر از تو به عمرم ندیدم. مردک بی غیرت. آتنا زن توه. میفهمی؟ حوالش میدی به اون داداش عوضی در حالی که شب تو بغل تو میخوابیده. نمیدونم چرا از شنیدن این حرف وحشت کردم و دست روی دهنم گذاشتم. من با خودم چی فکر میکردم؟ فکر میکردم هنوزم ابراهیم دستش به آتنا نخورده و اونو زن خودش نمیدونه. چقدر احمق و ساده دل بودم. چقدر با وجود اون همه نارویی که ابراهیم بهم زده بود هنوزم بهش ایمان داشتم. ابراهیم اما یهو به لکنت افتاد. کی گفته؟ هر کی گفته دروغ بوده. من انگشتمم به خواهرت نزدم. شهباز عصبانی صداشو بالا برد. خفه شو ابراهیم. اگه الان عین بی غیرت ایستادم و هیچی بهت نمیگم فقط یه دلیل داره. اونم حال بد آتناست. آتنایی که همیشه دست و بالمو بسته. وگرنه از همون روز اول نباید یه دندون سالم تو دهن توی بی غیرت میذاشتم. کیف و حال تو بردی، خونه و ماشین رو صاحب شدی. حالا آتنا اخ شد. بدبخت. اگه آتنا تو رو نخواد تو هیچی از خودت نداری الا اون لباس تنت. ابراهیم با صدایی که اصلا شبیه به قبل نبود آروم گفت
اما تو به من قول دادی شهباز. گفتی هر وقت این بچه به دنیا اومد میتونی بری دنبال زندگیت. گفتی آبروی ما رو بخر، بعدش هر کاری میخوای بکن. این بود قول و قرارت. چیه؟ چشمت به یه دختر بیکس و کار افتاده، خیال کردی میتونی ازش کام بگیری و ولش کنی به امون خدا. شهباز اما دوباره با حالت فریاد گفت: حرف دهنتو بفهم مرتی که دخترمو داره اینجا درس میخونه. حقی که شما سالها ازش دریغ کردید. یه اتاق با تمام امکانات رفاهی داره. هر چی بخواد براش فراهمه. فقط و فقط به این دلیل که من باعث خراب شدن زندگی شدم. از امروز تا هر زمان که بخواد میتونه تو این خونه بمونه. درس بخونه و پیشرفت کنه و واسه خودش کسی بشه. بعدم هر جا دلش خواست میتونه بره. ابراهیم یهو حق به جانب گفت: اصلا برو صداش کن بیاد خودش بگه کجا میخواد بمونه. میخواد اینجا تو این خونه زیر دین شما باشه یا برگرده خونه ی عموش؟ به آنی شهباز با صدایی بلند اسممو صدا زد. ترسیده نگاهی به فاطمه خانم انداختم. دستی به شونم زد و آروم گفت: برو جونم، برو حرف دلتو بزن، با هیچ کسی هم تعارف نکن. با پاهای لرزون به سمت نشیمن رفتم. ابراهیم با دیدنم نیشخندی زد و گفت: سر کلاس بوده یا داشته کلفتی میکرده. نگاه بعدی بهش انداختم. شهباز روی مبل نشست و خون سرد گفت: هر کاری میکرده با میل خودش بوده. کسی مجبورش نکرده. با اشاره شهباز روی مبل نشستم. ابراهیم تکیه داد به دیوار و خیره نگام کرد و گفت: جمع کن نعیمه. برمیگردیم خونه ی آقام. نیم نگاهی به شهباز انداختم. عصبی داشت پاشو تکون میداد. نفس عمیقی کشیدم و آهسته گفتم: من بر نمیگردم ابراهیم. ابراهیم براق شد تو صورتم و گفت: یعنی چی که بر نمیگردم؟ مگه نمیخواستی من قید آتنا رو بزنم؟ مگه نمیخواستی با هم زندگی کنی؟ الان اسد برگشته. گندی که زده رو خودش گردن میگیره. صدای قدم‌هایی به گوش رسید و کمی بعد پدر آتنا وارد نشیمن شد. شهباز با دیدن پدرش به احترامش بلند شد و ابراهیم صاف ایستاد. منم بدون اینکه سرم رو بلند کنم از روی ما بلند شدم. پدر آتنا اشاره کرد تا بشینیم و خودش بالای نشیمن نشست و با جدیت رو به ابراهیم گفت: همه ی حرفاتو شنیدم جوون. انگار قول و قرار ما یادت رفته. ابراهیم دلخور گفت: یادم نرفته آقا. من قرار شد آبروی دختر شما رو بخرم. در قبال شما اجازه بدید تو رشته‌ای که با زحمت خودم قبول شدم درس بخونم. به من خونه و ماشین دادی تا با دخترتون سازش کنم. منم تا زمانی که اسد نبود نگفتم بهتون. اما الان وضع فرق کرده. اسد برگشته. یا بهتره بگم پیداش کردید و برش گردوندید. خودش عاقل و بالغه. پای غلطی که کرده میمونه. این وسط زندگی من و نعیمه تباه شده. هر دوی ما بیگناه بودیم. من از شما انتظار دارم کمک کنید ما برگردیم سر زندگیمون. به خاطر دینی که به گردنتون دارم. من آبروی دخترتون رو خریدم. آقای صابری نگاه تندی به ابراهیم انداخت و گفت: در قبال اون آبرو کم پول نگرفتی جوون. جوری حرف نزن انگار محض رضای خدا گند برادرت رو گردن گرفتی. بعدم روی کرده منو ادامه داد: من از پسرموت خواستم محرمیت رو پس بخونه. اونم قبول کرد. منتها به یک شرط. گفت خونه 2 طبقه‌ای که الان به نام آتناس رو به نامم بزنید تا محرمیت رو باطل کنم. آدمی که جلوت ایستاده از قبل دختر من به نون و نوایی رسیده و حالا میخواد بزنه زیر حرفش. اینا رو میگم که خوب بشناسیش. با بغض نگاهی به ابراهیم انداختم. جوری حق به جانب بود انگار نه انگار اون خونه بزرگ 2 طبقه رو در قبال زندگی کردن با آتنا صاحب شده بود. آقای صابری دوباره رو کرد به ابراهیم: ببین ابراهیم، تو تنها داماد منی. اگه بخوای سر دختر من بازی در بیاری، شک نکن مهریه‌شو میذارم اجرا و تا پای زندون رفتنت پیش میرم. اینم خوب میدونی که مهریه آتنا 2 برابر قیمت اون خونه است. ابراهیم با قاطعیت گفت: پس میدم. هرچی دادید پس میدم. اصلا من نه مال و منال شما رو میخوام نه دخترتونو. دست نعیمه رو میگیرم و برمیگردم روستا. به درک که نشد پزشکی بخونم. عشق واسه من بیشتر از اینا ارزش داره. پوزخندی زدم و سرمو پایین انداختم. اگر عشق واسش حرمت داشت بابت باطل کردن محرمیت من طلب خونه نمیکرد. شهباز نیم نگاهی به من انداخت و گفت: تصمیم با تو نعیمه. همونطور که روز اول بهت گفتم در نهایت هر چی تو بخوای. الانم همینو میگم. آقام هم همین نظرشه. میتونی برگردی خونه ی عموت. میتونی اینجا بمونی و درس بخونی تا هر وقت که دلت خواست. دستمو مشت کردم و به عواقب تصمیمم فکر کردم. ابراهیم قدمی به جلو برداشت و گفت: نعیمه با من میاد. با وجود اسد من دیگه نمیتونم با آتنا زندگی کنم. آقای صابری از جا بلند شد. خون سرد به سمت ابراهیم رفت و بی مقدمه گفت:
نعیمه عروس منه. با چشمایی که داشت از حدقه بیرون می اومد نگاش کردم. ابراهیم بریده گفت چی؟ نعیمه؟ عروس؟ پدر آتنا سری تکون داد و گفت بله، عروس منه و محرم شهباز. به سختی آب دهنم رو قورت دادم و نیم نگاهی به شهباز انداختم. لبخند محوی روی لبش بود. ابراهیم صداشو بالا برد. دروغ میگید، محاله. اصلا کی محرم شدن؟ این دختر زن من بوده. نعیمه، چه غلطی کردی؟ اش روی صورتم نشست. زبونم بند اومده بود انگار. آقای صابری با جدیت گفت تمومش کن ابراهیم. زن 2-3 روز اینجا میمونه تا حال عمومیش کمی بهتر بشه. بعد دستشو میگیری و میبری سر خونه زندگیت. نمیخوام حرف دیگه ای بشنوم. خودت میدونی تبعات کاری که میکنی چقدر سنگینه. میدونی چه تاوانی باید بابتش بدی. اسدم برگرده هر جهنمی که بوده. من جسم بیجون دخترم رو هم روی دوش اون برادر بی غیرتت نمیذارم. حالا هم برو پیش زنت. دلداریش بده تا دردش رو تسکین بدی. اینو گفت و بدون اینکه حتی نگاهی به ما بندازه برگشت بالا. روی پله ها که رسید با صدای بلندی گفت ابراهیم، میخوام همین الان بری پیش زنت. ابراهیم به سمتم اومد و گفت راست نعیمه؟ تو شدی زن دوم شهباز؟ واقعا این کارو کردی؟ یعنی تو خودتو در حد زن دوم دونستی؟ نگاهم رو ازش گرفتم. خواست به هم نزدیک بشه که شهباز بازوشو سفت گرفت و با جدیت گفت برو ابراهیم. این ماجرا همینجا تمومه. نعیمه با تو جایی نمیاد. ابراهیم اما با لجبازی گفت تا خودش نگه نمیرم. تو چشمای من نگاه کن نعیمه. به من نگاه کن و بگو محرم این مردی و میخوای اینجا بمونی. لب گزیدم و سر بالا گرفتم. دست شهباز به سمتم دراز شد. نوک انگشتای یخ زدم و گرفت و گفت بس ابراهیم، اینقدر این دختر رو عذاب نده. تو تموم سالهایی که خونه شما بوده کم عذاب نکشیده. نعیمه اینجا زندگی خوبی داره. درس میخونه. پیشرفت میکنه. ولی برگرده روستا چی؟ باز باید بمونه تو اون انباری و بشه کلفت مادرت. همونطور که تو تموم این سالها بوده. ابراهیم بی توجه به شهباز زمزمه کرد زنشی نعیمه؟ محرمش شدی؟ شهباز فشاری به دستم آورد. دلم آتیش بود. نه پای رفتن داشتم و نه جون موندن. و زمزمه کردم آره، برو پی زندگیت ابراهیم. زنت بالا منتظرته. ابراهیم سری به نشونه تأسف تکون داد. توفی جلوی پام انداخت و با خشم گفت لیاقتت همینه. داشتن یه شوهر نصف نیمه. محرم شدن پنهونی. الحق که درست دنگه مادرتی. اینو گفت و با قدم‌هایی بلند از پله ها بالا رفت. رفت دیدن زنش. زنی که ادعا می‌کرد فقط واسه خاطر حفظ آبرو عقدش کرده، اما باهاش خوابیده. از دختری که ادعا می‌کرد عاشقشه و بارها تو بدترین شرایط رهاش کرده بود گذشت. حق داشت البته. کی میتونست از خونه 2 طبقه و ماشین و دانشگاه و آینده‌اش بگذره به خاطر دختری شبیه به من؟ دختری با یه مادر بی آبرو که از مقایسه شدن باهاش بیزار بود. من از همیرا و هر چیزی که به اون مربوط میشد بیزار بودم و همه تلاش میکردن منو مدام به یاد اون زن هر جایی بندازن. با خودم گفتم اگر ابراهیم میفهمید من اصلا دخترموش نیستم و معلوم نیست بچه کدوم آدم عوضی هستم چی میشد. بازم منو میخواست یا میرفت و پشت سرش رو هم نگاه نمیکرد. ابراهیم که رفت شهباز دستم رو رها کرد و با ملایمت گفت ببخشید، مجبور شدیم این دروغو بگیم، وگرنه ابراهیم به این راحتی ها کوتاه نمی اومد. نگاه تندی بهش انداختم. از همشون متنفر بودم و بدم می اومد. و در حالی که سعی می کردم بغضم و فرو بخورم با عصبانیت گفتم این دومین باری بود که به خاطر زندگی خواهرتون من تاوان دادم. شماها خیلی خودخواهید. پدرتون ابراهیمو مجبور کرد با آتنا بمونه. شما هم منو مجبور. حرفمو قطع کرد و دلخور گفت مجبور شدی؟ یعنی میخواستی برگردی خونه عموت، تو اون دخمه زندگی کنی و تا ابد نوکری خانواده عموتو کنی؟ سری تکون دادم و با عجله از پله ها بالا رفتم. من حتی خودمم نمیدونستم چی از زندگی میخوام. از طرفی بابت موندن تو اون خونه خوشحال بودم. من اونجا شرایط بدی نداشتم. درس میخوندم و پیشرفت میکردم. از طرفی هم انگار بخشی از قلبم ابراهیم رو میخواست. مخصوصاً که اون اتفاق بین من و ابراهیم افتاده بود و من نمیتونستم به راحتی خط بکشم روش. گیج و سردرگم روی تخت دراز کشیدم. کاش یکی رو داشتم که میتونست راه درست رو جلوی پام بذاره و منو از اون سردرگمی نجات بده. کاش مادرم زن درستی بود و من میتونستم الان ازش کمک بخوام. هر بار از نشیمن خونه رد میشدم صدای گریه ضعیف آتنا رو میشنیدم.
حقیقتا دلم واسش نمیسوخت. این دختر با خطاهاش زندگی خودش و اطرافیانش رو خراب کرده بود. اگر اسد هیچ وقت آتنا رو نمیدید، شاید مسیر من هم به اون خونه باز نمیشد. 3 روز از اون ماجراها گذشته بود. زیاد پایین نمیرفتم تا چشمم به شهباز و پدرش و ابراهیم نیفته. اما از پنجره میدیدم ابراهیم هر روز به آتنا سر میزد. هر بار با یه دسته گل. و البته از اون دسته گلا گاهی شاخ گلی پشت در اتاق من پیدا میشد. نمیدونستم کدوم حرفش رو باور کنم. نخواستن آتنا رو یا هر روز گل آوردن و خلوت کردن با دختری که عاشقش شده بود و میخواست به هر بهایی اونو پیش خودش نگه داره. روز 4 بود و بعد از رفتن معلمم داشتم تمرین میکردم که ضربه‌ای به در اتاق خورد. به عقب برگشتم. آتنا بود. لاغر و تکیده شده بود و رنگ به رخ نداشت. مات و مبهوت نگاش کردم. بی حرف داخل اومد و لبه تخت نشست و نفس عمیقی کشید و بعد از سکوتی کوتاه با صدای ضعیفی گفت: میخوای چی کار کنی؟ هیچ شباهتی به اون زن مغروری که منو از خونش بیرون کرده بود نداشت. آتنایی که روبروم نشسته بود تو موضع ضعف بود، نه قدرت. آروم گفتم: چی و چه کار کنم؟ با چونه‌ای که معلوم بود سعی داشت جلوی لرزشش رو بگیره گفت: ابراهیما، میخوای برگردی پیشش؟ حالا که اسد برگشته اصرار داره منو ببینه. ولی من نمیخوام. نعیمه، تو خود دختری. احساسات منو باید درک کنی. من روزی از سر نادونی و لجبازی با خانواده‌ام اسیر حرفای عاشقونه اسد شدم و لگد به بختم زدم. اما خیلی زود فهمیدم اشتباه کردم. ولی با شکم بالا اومده و پدری که میخواست تاوان خطام رو بدم، هیچ راهی نداشتم جز اینکه زن ابراهیم شم. روزای اول ابراهیم واسه من عین یه غریبه بود. روزی 1000 بار با خودم میگفتم حق ندارم عاشقش بشم. اما شدم. همه چیز از دست من خارج شده بود. من مردی رو دوست داشتم که چشمش دنبال دختر دیگه ای بود. به هر دری زدم تا ذره توجهش رو به خودم جلب کنم. هر چی خواست در اختیارش گذاشتم. پدرم رو مجبور کردم واسش ماشین بخره. هر چی میگفت چشم میگفتم. همه کار کردم تا یک بار. فقط یک بار منو ببینه. ولی هر چی بود زوری بود. به اجبار آقام تو اون خونه پا میذاشت. از ترس از دست دادن رشته‌اش 2 کلمه با هم حرف میزد. الانم اگر دست گل میخره و میاد فقط به زور آقامه. هنوز اما از تو ناامید نشده. میاد تو اتاق اما کلمه‌ای با هم حرف نمیزنه. نیم نگاهی بهش انداختم و گفتم: آتنا، چی از من میخوای؟ دیگه باید چی کار کنم؟ گفتی رضایت بده به عقد. بعد از تولد بچه میرم و پشت سرم رو هم نگاه نمی کنم. اما زدی زیر حرفت. ازم خواستید راضی بشم، محرمیت فسخ بشه. بازم گفتم چشم. دیگه باید چی کار کنم؟ آتنا با گریه به هم نزدیک شد و دستمو گرفت و گفت: اگه تو ازدواج کنی ابراهیم دل میده به زندگی با من. اگه بفهمه. حرفشو قطع کردم. آتنا، اون فکر میکنه من با برادرت ازدواج کردم. سری تکون داد و گفت: نه، شک داره. رفته فاطمه رو سوال جواب کرده. اونم بیخبر از همه جا بهش گفته همچین چیزی نیست. دیروز گفت میخواد بیاد باهات حرف بزنه. گفت اسد قراره امروز از بیمارستان مرخص بشه و بیاد دیدنم. من اینو نمیخوام نعیمه. من از اسد بعدم میاد. از مرد بی‌مسئولیتی که به جای گردن گرفتن گندش فرار کرد و همه چیزو گردن بقیه انداخت بیزارم. بعدم نمیتونم در حالی که عاشق ابراهیمم با اسد زندگی کنم. خیره شدم تو چشماش و گفتم: چی کم داشتی؟ چی کم داشتی تو زندگی که زندگی همه ما رو خراب کردی؟ خانواده خوب، نامزد خوب و پولدار. چی کم داشتی؟ نگاهش رو ازم گرفت و با غصه گفت: خریت کردم. بچگی کردم. تو راه چاره بذار جلو. تو بگو باید چی کار کنم. گفتم: خب من باید چی کار کنم آتنا؟ به خاطر تو از ابراهیم گذشتم. حالا باید به خاطر تو با زندگیمو خراب کنم و ازدواج کنم. ازدواج نکن. ولی وقتی اومد باهات حرف بزنه ناامیدش کن. کاری کن دیگه اسمت رو هم نیاره. نعیمه، این کارو در حقم بکنی تا عمر دارم مدیونتم. اینو گفت و دست کرد از گردنش، گردنبندی رو باز کرد و به سمتم گرفت. با تعجب گفتم: این واسه چیه؟ به سختی لبخندی زد و گفت: همین جوری. دلم خواست یادگاری از طرف من داشته باشی. دستش رو رد کردم و گفتم: نیازی نیست. ابراهیم واسه من تموم شده. تو هم نمیگفتی من نمیخواستم برگردم پیشش. خیالش رو که راحت کردم با صورتی خیس از اشک از اتاقم بیرون رفت. نیم ساعتی از رفتنش گذشته بود که شهباز به سراغم اومد.
لباس رسمی پوشیده بود و مشخص بود تازه از سر کار برگشته. کتابی به سمتم گرفت و گفت اینو برات گرفتم. بهت کمک میکنه املا و روخانیت بهتر بشه. کتابو ازش گرفتم و زیر لب تشکر کردم. مکسی کرد و همونطور که داشت کتابای کتابخونه‌ش رو زیر و رو میکرد گفت ابراهیم خواسته باهات حرف بزنه. بی فکر گفتم اما من نمیخوام باهاش حرف بزنم. ممنون میشم هر جور که خودتون صلاح میدونید اینو بهش بگید. به سمتم برگشت. با دقت نگام کرد. انگار میخواست از نگاه کردن به چشمام حرف دلم رو بخونه. اینو از ته دلت میگی؟ شونه‌ای بالا انداختم و گفتم حرف دل من مگه واسه کسی مهمه؟ فعلا همه در تلاشن تا آتنا آسیب نبینه. این وسط چه کسایی قربونی میشن که اصلا مهم نیست. حتی خود شما. خواستید با من ازدواج کنید تا سدی جلوی زندگی خواهرتون نباشه. اخ میکرد و گفت اشتباه میکنی. چی باعث شده همچین فکری کنی؟ من قبل از برگشت اسد بهت این پیشنهاد رو دادم. قبل از بین رفتن بچه آتنا. آهی کشیدم و گفتم چه اهمیتی داره من چه فکری میکنم؟ مهم حقیقتیه که مشخصه. حقیقت اینه که من اضافم. سربارم. اگر مادر درست درمونی داشتم و از اینجا رفته بودم آتنا تن و بدنش نمیلرزید که شاید من زندگیشو از چنگش در بیارم. کتایون خانومم هرس و جوش نمیخورد و وحشت اینو نداشت که شوهرش به من نزدیک بشه. شما هم مجبور نمیشدی به خاطر من اینقدر تو خرج و درد سر بیفتید. نزدیکم شد. خودم هم نمیدونستم چرا منی که جلوی همه آروم و بی زبون بودم چطور جلوی این مرد اینقدر بلبل زبونی میکنه. دلخور گفت داری اشتباه میکنی. تو نه اضافه ای نه سربار. ماجرای آتنا هم به خودش مربوطه. من نمیخوام اونو تو احساسات خودم دخیل کنم. اما من اگر حرفی زدم از ته دلم بوده. نه به خاطر آتنا و ترس از خراب شدن زندگیش. اخ میکردم و گفتم شما زن دارید. اگر زندگیتون با زنتون خوب نیست اول طلاقش بدید بعد دوره بیفتید دنبال زن جدید. من چطور میتونم به شما اعتماد کنم وقتی به زن خودتون دارید نارو میزنید؟ کلافه به سمت پنجره رفت و با عصبانیت گفت کتایون فقط رو کاغذ زن منه. رابطه من و کتایون فقط و فقط یه قرارداده. قراردادی که تا آخر عمر نمیتونم فسخش کنم. رو گفتم پس بهتره پای قراردادی که امضا کردید بمونید. من آدم وارد شدم به زندگی یه زن دیگه نیستم. شما هم فکر نمی کنم آدمی باشید که منافعتون رو به خاطر احساساتتون نادیده بگیرید و از دست بدید. اینا رو گفتم و از اتاق بیرون زدم. شاید هر کسی جای من بود انتخابش مرد عین شهباز بود. پزشک ثروتمندی که ادعا می کرد دوستم داره و قطعاً میتونست رفاه مناسبی برام فراهم کنه. میتونست منو از اون حس مزاحم و سربار بودن و اضافه بودن خلاص کنه. میتونست باعث پیشرفتم بشه. اما من نمیخواستم وارد زندگی زن دیگه‌ای بشم. من نمیخواستم تا ابد با مادرم مقایسه بشم و لعن و نفرین زن دیگه‌ای پشت زندگیم باشه. آتنا به خونش برگشته بود. آقای صابری مانع از اومدن اسد به خونه شده بود و حتی به خدمه مخصوص آتنا هم سفارش کرده بود تحت هیچ شرایطی اسد اجازه ورود به خونه آتنا رو نداره. از طرفی مرد جوونی رو فرستاده بود تا هم به عنوان باغبون به باغچه و گل و گیاهای توی حیاط خونه آتنا رسیدگی کنه، هم کار خریدار رو انجام بده و هم مهمتر از همه حواسش باشه تا اسد اطراف اون خونه پیداش نشه. فاطمه خانم میگفت حسابی هم ابراهیم رو تهدید کرده که اگر اشکی به صورت دخترش بشینه حسابش رو از اون میگیره. ابراهیمم که دیده بود من میلی به صحبت کردم باهاش ندارم و خودم رو تو اتاق مخفی کردم، انگار قید منو زده بود. از پنجره اتاق دیدم وسایل آتنا رو تو صندوق عقب ماشین گذاشت و بهش کمک کرد سوار ماشین بشه. آقای صابری آخرین حرفاشو تو حیاط به ابراهیم زد و بعد راهیشون کرد تا برن. با رفتنشون حس کردم بار سنگینی از روی دوشم برداشته شد. همه چیز دیگه واسه من تموم شده بود. من قبول کرده بودم که ابراهیم زندگی خودش رو داره و من دیگه حق ندارم حتی لحظه‌ای بهش فکر کنم. واسه همین سرم و گرم درسم کرده بودم. قید هر مردی رو هم زده بودم و نمیخواستم به کسی فکر کنم. حدوداً 1 هفته بعد از اون ماجرا بود و کم و بیش خودم رو از اهالی خونه مخفی میکردم که یه روز فاطمه خانم اومد سراغم. وقتی گفت شهباز و پدرش میخوان با هم حرف بزنن، یهو دلهره بدی به جونم افتاد. هر دو تو نشیمن طبقه بالا بودن. من که با قدم‌های لرزون به سمت نشیمن رفتم، دیدم که شهباز تون تون زیر گوش پدرش چیزی گفت. تا چشمش من افتاد اما
سر خودش رو عقب کشید و لبخند محوی زد و ازم خواست بشینم. روی مبل نشستم و سرم و پایین انداختم. پدر آتنا گلویی صاف کرد و گفت میخواستم تنها باهات حرف بزنم. منتها شهباز اصرار داشت خودش هم حضور داشته باشه. ببین منو دختر جان. من رک و بی پرده حرف میزنم تا حرف و حدیثی باقی نمونه. خودت ماشاءالله دختر بزرگ و عاقلی هستی. با موندنت اینجا و همراه نشدنت با ابراهیم نشون دادی عاقلانه رفتار میکنی. شهباز تنها پسر منه. 30 سالشه و پزشکه. خودش میگه بهت علاقه‌منده و میخواد باهات ازدواج کنه. منتها شما دست رد به سینه‌اش زدی چون نمیخوای وارد زندگی زن دیگه‌ای بشی. سری به نشونه مثبت تکون دادم و گفتم بله، کاملا درسته. پدر آتنا کمی خودشو جلو کشید و گفت ببین دختر جان، کتایون عروس منه. دختر صمیمی‌ترین رفیق من. بنا به دلایلی شهباز نمیتونه کتایون رو طلاق بده. اما مدت زیادی این دو نفر نه حسی به هم دارن و نه اصلا با هم زندگی میکنن. پس تو با ازدواجت وارد زندگی یه زن دیگه نمیشی. بعد از ازدواج میتونی اینجا بمونی، میتونی با آپارتمان شهباز بری. کتایون مطلقاً متوجه این محرمیت نمیشه. اون تو ساختمون خودشه. تو هم خانم این خونه میشی. اختیار امور این خونه هم میفته دست خودت. وسوسه برانگیز بود همچین پیشنهادی. اما من نمیتونستم قبول کنم. واسه همین گفتم من این حرفا رو قبلا از زبون پسرتون هم شنیدم آقا. اما نمیتونم یه عمر زن پنهونی کسی باشم. اینا رو گفتم و سریع از جا بلند شدم که پدر آتنا با جدیت همیشگی خودش گفت حرف آخرت دختر جان. بلافاصله گفتم بله، حرف آخرمه. تکیه‌اش رو داد به مبل و خونسرد گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.